اون روزی که مجبور شدم عادتهای زندگیم رو به خاطر همسایه تازه واردم تغییر بدم، میدونستم که یه اتفاق بدی به زودی برام میفته. دیگه بعضی پنجره ها رو باز نمی کردم. قفل‌ها رو بیشتر از حد لازم چک می کردم و زمانی حموم می رفتم که میدونستم همسایه خونه نیستش. ولی هیچ کدوم اینا باعث نمی شد احساس امنیت کنم. اما به هر حال این کارا رو انجام می دادم. من تنها توی خونه کوچیک لب یه خیابون خلوت زندگی می کنم. اینجا معمولاً اونقدر ساکته که صداها تو شب خیلی واضح به گوش می رسن. من از داخل خونه خودم کار می کنم و مهمون زیادی ندارم. دوست دارم دقیقاً بدونم دور و برم چه خبره. همه چیز از اونجایی شروع شد که مردی اسباب کشی کرد و همسایه من شد. آدم ساکتی بود و بی سر و صدا. می اومد و می رفت. همیشه هم تنها بودش و یه کیسه پلاستیکی کوچیک دستش بود که سرش رو سفت گره زده بود. توجهمو جلب کرد چون هیچ وقت تو هیچ ساعتی از روز بدون اون کیسه نمیدیدمش. اولش نادیدش گرفتم ولی بعداً متوجه شدم که وقتی اون نزدیکه چقدر بدنم منقبض میشه و یه جورایی ازش میترسیدم. یه شب اومد دم خونه و در زد. اون شب من از قبلشم بیقرار بودم. همه چی رو قفل کرده بودم. بیشتر چراغا رو خاموش کرده بودم و داشتم آماده می شدم برم بخوابم. خیلی آروم در زد. خیلی بلند یا با عجله در نزد که همین ترس من رو بیشتر کرد. وقتی در رو باز کردم خیلی نزدیک ایستاده بود. اونقدر نزدیک که میتونستم بوی تنش رو حس کنم و پوست خشک صورتش رو ببینم. بابت دیر وقت بودن عذرخواهی نکرد. عقب نرفت. با یه لحن آروم و یک نواخت شیر خواست. شیر داری؟ فقط یکم لازم دارم. شیرم تموم شده. نمیخواستم کمکش کنم ولی کردم. پاکت شیر رو برداشتم و بدون اینکه بذارم بیاد تو دادم بهش. انگشتاش طولانی تر از حد لازم با انگشتام تماس داشت و جوری لبخند زد انگار از این کارش خوشش اومده. وقتی در رو بستم قلبم تون تون میزد. قفلش کردم و چند ثانیه همونجا موندم و گوش دادم. اون شب تقریبا نخوابیدم. چند روز بعد متوجه یه پنجره جدید رو خونه شدم. بالاتر از بقیه پنجره ها بود و دقیقاً جلوی اتاق خواب من بود. مطمئن بودم اون پنجره رو جدید ساخته. این پنجره باعث شد من خیلی بیشتر از قبل معذب بشم. بعد از اون از ایستادن نزدیک پنجره ها خودداری می کردم. پرده ها رو هر روز زودتر می کشیدم. حرکاتم محتاط شده بود. انگار سعی داشتم جلب توجه نکنم. اولین باری که داره دیدم میزنه شب بود. ایستاده بود داخل اون پنجره نیمه کاره و مستقیم داشت اتاق من رو نگاه میکرد. قایم نشده بود یا وانمود نمیکرد داره کار دیگه ای میکنه. تمرکزش روی من بود. بعد از اون همه جا پیداش میشد. تو فروشگاه، تو راهروها پشت سرم میایستاد. تو خیابون صدای پاهاش دنبال صدای پای من میومد. بدجوری عصبی شده بودم. حتی توی خونه هم عصبی بودم. مخصوصا شبها. ترس دیگه فقط یه فکر نبود. تبدیل شده بود به یه حس فیزیکی دائمی. قبل از اینکه باهاش رو در رو بشم، روزها سعی کردم خودم رو قانع کنم که دارم شلوغش میکنم. که ترس داره باعث میشه الگوهایی رو ببینم که وجود ندارن. ولی ذهنم این بهونه‌ها رو باور نمی‌کرد. یه روز بیرون خونه اومد سمتم و بدجوری معذب شدم. سرش داد زدم که تنهام بذاره و دست از دید زدن من برداره. صدام میلرزید ولی قطعش نکردم. دروغ گفتم و بهش گفتم همسر دارم. به این امید که علاقش رو از دست بده. با آرامش لبخند زد و اومد جلوتر و گفت میدونم حقیقت نداره. میدونم هیچ کس رو نداری. بعدش شروع کرد ریز به ریزه جزئیات زندگیم رو گفتن که وحشت زدم کرد. برنامه هام، عادت هام، چه کسایی به هم سر میزنن و چقدر تو هموم میمونم. همونطور که اونجا ایستاده بودم حس کردم کاملاً بی‌دفاعم. دویدم تو خونه. همه چی رو قفل کردم و به دوستم زنگ زدم. ازش خواستم بیاد پیشم بمونه. گفت باشه. ولی حدود 30 دقیقه طول میکشید تا برسه. تنها منتظر موندن غیر قابل تحمل بود. هر صدایی باعث میشد قلبم تاپ تاپ بزنه. نشستم رو تختم. تلویزیون روشن بود ولی اصلاً حواسم بهش نبود.
مدام گوشیم رو چک می‌کردم. نشنیدم چه زمانی وارد خونه شد. یه لحظه تنها بودم و لحظه بعد اون تو اتاق خوابم بود. سریع حرکت کرد جوری که وقت نکردم واکنش نشون بدم. وقت برای هیچ کاری نداشتم. تو یه چشم به هم زدن جلوم بود و من رو گیر انداخت. دستام رو بست و قبل از اینکه بتونم جیغ بزنم جلوی دهنم رو گرفت. منو کشون برد بیرون و به زور انداخت تو ماشینش. فضا تنگ بود و هوا سنگین. وقتی ماشین شروع کرد به حرکت، با هر پیچ بدنم محکم میخورد به بدنه فلزی. رانندگی انگار تمومی نداشت. کلاً جهتو گم کرده بودم. مچ دستام درد میکرد. نفس کشیدنم سخت شده بود و وحشت تمام فکرم رو پر کرده بود. سعی کردم سر و صدا کنم، ولی هیچ کس صدام رو نشنید. وقتی در صندوق باز شد، هوای سرد اونقدر محکم خورد تو صورتم که نفسم برید. دیگه خونه ها رو نمیدیدم. فقط تاریکی مطلق. منو به زور برد سمت درختا. اونجا توی اون تاریکی مطلق لحظاتی رو تجربه کردم که یاداوریش هنوزم نفسم رو بند میاره. جلوم ایستاد و با همون لحن آروم و ترسناک شروع کرد به حرف زدن. بهم گفت که باعث خجالتش شدم و باید بفهمم چه بلایی سره کسایی میاد که فکر میکنن میتونن از دستش فرار کنن. ساعتها گذشت. یا شاید کمتر. زمان از دستم در رفته بود. بدنم داشت میلرزید و دیگه توانی برای مقاومت نداشت. وقتی بالاخره تصمیم گرفت کارم رو تموم کنه، دردی سراغم اومد که توی هیچ کابوسی ندیده بودم. سیاهی مطلق همه جا رو گرفت و فکر کردم دیگه هیچ وقت بیدار نمیشم. ولی خوشبختانه پلیس قبل از اینکه خیلی دیر بشه رسید. دوستم وقتی جواب زنگ در رو نداده بودم بهشون زنگ زده بود و اونا رد ماشینش رو زده بودن. چند روز بعد تو بیمارستان بیدار شدم. بدنم پر از زخم و آسیبای جدی بود که ماه‌ها طول کشید تا بهتر بشه. دوستم که اونجا بود داشت گریه می‌کرد. اون بهم گفت که اسم اون مرد جاشوا وید بوده و از قبل هم تحت تعقیب بوده و اینکه من اولین قربانیش نبودم. خوشبختانه من زنده موندم، ولی دیگه تنها زندگی نمی کنم. بعضی زخم‌ها جوری توی خاطرت و روانت میمونن که تا همیشه مثل سایه باهات میمونن. امیدوارم از این ویدیو نهایت لذت رو برده باشید. لطفاً لایک کنید و سابسکرایب کنید.